سلام بچه‌ها، من برگشتم با یک ویدیوی دیگه، ولی این ویدیو با ویدیوهای قبلیمون یه ذره متفاوته. قبل از اینکه شروع کنیم برای بچه‌هایی که جدیداً به ما پیوستن بگم که من حسین جندقی هستم، نوازنده گیتار و توی این کانال آموزش‌هایی برای گیتار، تئوری موسیقی، وزخوانی و ریتم‌خوانی و خیلی چیزهای دیگه میذارم که شاید بتونه کمکتون کنه و استفاده کنید و رشد کنید توی موسیقی. این ویدیویی که امروز می‌خوایم کار کنیم آموزش وزنخوانی یا ریتمخوانیه که به دیدخوانی و چیزهای دیگه هم شناخته میشه، اما من معمولا خودم وزنخوانی و ریتمخوانی بیشتر میگم. همشون اشاره به یک چیز دارن. اون یک چیز چیه؟ زمان در موسیقی. یعنی مثلا ما وقتی وزنخوانی یاد میگیریم میفهمیم که یک نوت رو چقدر بکشیمش، زمانش دقیقاً چقدره، چند بیته، کی باید بزنیمش، کی باید جلوی صداشو ببندیم و از اینجور چیزها. به اون مبحث فرکانس که نوت می و فا و سول و اینان هیچ ربطی نداره. یعنی اینجا از می و فا و سول هیچ خبری نیست. خب اوکی، بریم شروع کنیم اولین کارمونو. اول با این مثال شروع میکنم که یه ذره بهتر درک بکنید که ریتمخوانی و وزنخوانی چی ان دقیقاً. البته این دوتایی که دارم میگم دو تا اسم متفاوت از این قضیه ان، هر جفتشون یکی ان، ریتمخوانی یا وزنخوانی. مثلا سمفونی 5 بتهوون یه جمله‌ای داره دا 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 دام که تقریبا همتون احتمالاً شنیدید. خب دقت بکنید 3 تا نوت کوتاه میزنه، یه نوت بلند میکشتش در واقع. یعنی 3 تا نوت کوتاه دا دا دا، بعد یه نوت بلند کشیده در واقع دام. خب از کجا میفهمه که این 3 تا نوتو کوتاه اجرا کنه، اون یکی نوتو بلندتر اجرا کنه؟ از قیافه نوت. یعنی 3 تا نوتی میذارن که مثلا چنگه، بعد یه نوت میذارن که مثلا سفیده. حالا هنوز نمیدونید اینا یعنی چی، ولی زودی میفهمید. بعد ما اون 3 تا نوت چنگو کوتاه اجرا میکنیم، یکی بلندتر اجرا میکنیم. پس وزنخوانی علم زمان در موسیقیه. حالا یه مثالی بود برای اینکه اول کار یه ذره بهتر متوجه بشید که جریان چیه. یه توضیح خیلی مهمو تو ابتدای کار باید بهتون بدم. این ویدیوهای آموزش وزنخوانی رو آیا فقط هنرجویای گیتار میتونن استفاده بکنن؟ نه. دقت کنید، وزنخوانی و ریتمخوانی یا علم زمان در موسیقی تو تمام سازها یکیه. یعنی مثلا شما یک نوت یک ضربی رو توی گیتار اجرا کنید، این توی ویولون هم یک ضربیه، این توی پیانو هم یک ضربیه، نوت سیاهه توی همه اینا، یا برای آواز. پس وزنخوانی یا حتی تئوری موسیقی که در آینده میخوام آموزشش رو شروع بکنم، اینا اصلا مختص گیتار نیستن. پس حواستون باشه اینا رو اگر شما یک هنرجوی ویولون هستید یا یک هنرجوی پیانو هستید یا دوست دارید که خواننده بشید یا هر چیز دیگه‌ای توی موسیقی، این ویدیوها میتونه بهتون کمک بکنه و شما میتونید با اینا وزنخوانی رو یاد بگیرید. پس اینا مختص فقط هنرجوی گیتار نیست، اینا دیگه عمومیه. حواستون باشه که این ویدیوهای آموزش وزنخوانی و ریتمخوانی رو حتما تا انتها ببینید، چون در آخر بخش ویژه‌ای رو برای تمرینتون در نظر گرفتم که حالا بهش برسیم بیشتر توضیحش میدم، میفهمید که به چه دردتون میخوره و خیلی مفید و کاربردیه. بریم سراغ درسمون. یه خورده تو ویدیوهای وزنخوانی متفاوت برخورد میکنیم، پله پله چیزایی هم که بهتون میگم رو تصویر میاد و متوجه میشین که چجوریه. خیلی سعی میکنم از دیاگرام استفاده کنم برای اینکه راحت‌تر متوجه بشین دارم چی توضیح میدم و یه ذره آموزشمون با کیفیت تر بره جلو. اگر پیشنهاد یا نظری هم داشتید خوشحال میشم که توی کامنت ها بهم بگید. اول از همه با تعریف ضرب یا بیت شروع میکنیم. ببینید حتما همتون بیت رو شنیدید. خب بیت یه کلمه‌ایه که خیلی هم توی موسیقی رپ بعضی وقتا شنیدید که مثلا میگه بیت من و فلان و از نرفا. داره اینا رو چجوری استفاده میکنه؟ مثلا منظورش اونجا آهنگه، میخواد بگه آهنگ من این شکلیه. خب ولی کلمه بیت رو استفاده میکنه، اما معنی اصلی کلمه بیت آهنگ یا اینجور چیزا نیست. بیت در واقع یعنی ضرب. الان من یه دونه بیت اجرا کردم، این دومین بیت بود. تو فارسی به اینا میگیم ضرب. خب از این ضرب ها زمان در موسیقی رو تشخیص میدیم و میتونیم با دقت اجراشون کنیم. حالا کم کم بریم جلو. اولین نوتی که ما بخوایم یاد بگیریم نوت گرده که البته خیلی هم کاملا گرد نیست، کمی بیزیه، ولی تو فارسی ما بهش میگیم نوت گرد که البته به انگلیسی با لهجه امریکن میگن هول نوت. خب حالا اون بیت رو وصل میکنیم اینجا به این نوت. نوت گرد نمایانگر 4 بیته یا 4 ضرب. یعنی ما وقتی یک نوت گرد میبینیم یه نوت میزنیم و 4 تا میکشیمش. اینا رو همش از قیافش داریم میفهمیم ها. دقت کنید. مثلا من میگم بام. حالا رو گیتار بهتون نشون بدم، نگاه کنید. من رو گیتار این نکته رو بهتون بگم. روی سیم 1 میزنم با انگشت آی و ام.
بچه‌ای که هنرجوی گیتارن و دارن این ویدیو رو میبینن، بهتره که شما هم با آی و ام، حالا ضربه یا پایاندو یا تیاندو، هر کدومی که راحتید، تمرینایی که بهتون تو وزنخوانی میدم روی سیم 1 بزنید. بچه‌ای که مثلا پیانیستن میتونن یک کلاویه رو بگیرن، مثلا نوت لا یا نوت دو، خب، و با حالت استاندارد دستشون که حالا مدرسشون بهشون درس داده که چجوری بشینن، همین نوتا رو روی یک نوت بزنید، فقط یک نوت. چرا؟ چون اینجا تغییر فرکانس نداریم و فقط می‌خوایم ببینیم زمان رو داریم درست کنترل می‌کنیم یا نه. پس لازمه که حالا یا با سازتون بزنید یا میتونید حتی یه کار دیگه هم بکنید. مثلا دیدید من الان با بشکن زدم، یا روی پاتون بزنید. مثلا میزنیم 1 و 2 و 3 و 4 و حالا جلوتر نمونه‌اش هم بهتون نشون میدم. پس ما یک نوت گرد رو یه ضربه میزنیم و 4 تا میکشیم. 1 2 3 4. الان بخوام واسهتون تعریف کنم، نوت گرد یک نوت دایره تو خالیه که 4 بیت زمان داره. یک ضربه میخوره ولی 4 بیت زمانش کشیده میشه. خب حالا باشه تمرین بزنیم ببینیم چجوریه. اولی تمرین میزنیم، یه خط نوت گرده، 8 تا نوت گرد در 8 میزان، که حالا جلوتر بهتون میگم میزان چیه، خط میزان چیه و همه رو توضیح میدم، ولی پله پله بریم جلو. خب اینجوری میزنیم، باهاش هم میشمریم که بدونیم نوت ها رو داریم، بیت ها رو داریم دقیق و درست میزنیم یا نداریم خراب میزنیم. اینجوری میزنیم، نگاه کنید. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. اینجا تمام میشه. خب حالا دقت کردیم من رو تصویر چیزی بهتون نشون دادم که بهش میگیم ضربه پا. ضربه پا توی ریتم خوانی و وزنخوانی خیلی مهمه. بهمون کمک میکنه که بدونیم بیتا رو داریم درست میزنیم، سرعت رو داریم درست میزنیم و یه سری چیزای دیگه. کمک خیلی خوبیه. پس پیشنهاد میکنم حتما با ضربه پا تمرین کنید. خب الان من 2 تا قسمتشو، مثلا 2 تا نوت گرد رو با ضربه پا میزنم. دقت کنید باز دوباره به همین بیتا. 1 2 3 4 1 2 3 4. خب حالا شاید سوال واسهتون پیش بیاد که دقیقاً به چه دردی میخوره این ضربه پا. این بیتی که دارم میشمرم با اون ضربه پا یکیه. مثلا من میزنم، دیدین؟ از روی ضربه پا تونستم 4 بیتو بشمرم و بفهمم که اینو 4 تا کشیدم یا نه. خب پس حل شد. میدونیم که ضربه پا خیلی مهمه و خیلی کمک میکنه. پس از این به بعد من همه تمرینا رو با ضربه پا میزنم و پیشنهاد میکنم شما هم حتما با ضربه پا تمرین کنید. خب من سر کلاس‌های خودم با هنرجوی خودم اصلا بدون ضربه پا تمرینا رو ازشون قبول نمیکنم، چون خیلی مهمه و خیلی تاثیر داره روی کیفیت کارشون و کیفیت یادگیریشون. حواستون باشه شما با خودتون همینقدر سختگیر باشید، حتما با ضربه پا بزنید. از اونجایی که ذره سخت‌تر میکنه کارو و گیج میشید، خیلی احتمال داره که خیلی زود ضربه پا رو حذف کنید و بندازیدش کنار. اما پیشنهاد میکنم اصلا کوتاه نیاید جلوی ضربه پا و کاملا با عزم راسخ جلوش وایسید و بگید حتما ضربه پا میزنم. خب حالا بریم سراغ نوت دوم. دومین نوتی که ما میخوایم یاد بگیریم در فارسی بهش میگیم نوت سفید. دقت بکنید میبینید همون دایره نوت گرد رو داره، فقط یه دسته هم داره. خب به میگیم نوت سفید، یا در زبان انگلیسی و امریکن بهش میگن هاف نوت. خب البته اینا در زبان انگلیسی اسمای دیگه ای داره، لهجه امریکن معمولا فرق داره اینا. خب ما امریکنشو به کار میبریم به خاطر اینکه بیشتر آشنا شید، خب وگرنه فارسیش هم کافیه اصلا. پس به نوت سفید میگن هاف نوت. خب در واقع منظورشون اینه که این نصف نوت گرده. خب نصف نوت گرد میشه چند ضرب؟ 2 بیت یا 2 ضرب. خب چجوری میزنیمش؟ 1 2 2 تا میشمریم. با شمردن 2 تا یا زدن ضربه پای 2 تا متوجه میشیم که آهان این نوتو 2 بیت کشیدیم دقیقاً. خب حالا یه تمرین ببینیم و انجامش بدیم. بریم. 1 2 3 4. دیدین چی شد؟ 2 تا سفیدو توی شمارش 4 تایی جا دادم. چجوری؟ اولین سفید روی 2 تا اولیا جا گرفت، دومین سفید روی 2 تا دومیا جا گرفت. یعنی گفتم 1 2
3 4 2 تا سفید جا گرفت. پس توی 4 ضرب شمارش 2 تا سفید جا گرفت. حالا جلوتر بهتون میگم این 4 ضرب شمارش یا 3 ضرب شمارش یا 2 ضرب شمارش یا حالتهای دیگه چی هستن، ولی فعلا تو ابتدای کار نمیخوام پیچیده‌اش کنم. خب یه بار دیگه همین تمرین رو از اول میزنم کامل. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. تموم شد. خب پس ما الان 2 تا نوت یاد گرفتیم، نوت گرد یا هول نوت، نوت سفید یا هاف نوت. البته با اسم امریکن یا انگلیسیش کاری نداریم، فقط برای میگم که ذره آشنا باشید بهش. خب اگر حالا توی متن انگلیسی یه چیزی دیدید تعجب نکنید که اینا چی ان، آشنا باشیم با نوت‌ها. خب حالا میخوایم یه تمرین یکم پیشرفته‌تر از ترکیب این دوتا بسازیم و بزنیم. یه نکته خیلی مهمم بگم قبل از اینکه تمرین بعدی رو بزنیم، شمارش کردن با دهن یعنی گفتن 1 2 3 4 هم خیلی تاثیر داره توی یادگیری بهتر وزن‌خوانی. نکته مهمش اینجاست که باید با صدای بلندم بگید. از نظر من نمیدونم تجربه کردین یا نه، ولی مثلا من خودم وقتی بچه بودم درس میخوندم یادمه که 2 تا کارو خیلی انجام میدادم. مثلا موقع درس خوندن خیلی اینجوری تکون میخوردم و اینا که احتمالاً خیلی از شما اینو تجربه کردین. و دومیش همینه، یه سری از چیزایی که میخواستم حفظ کنم و بلند میخوندم که از بیرون خودم بشنومش. خب حالا اون موقع ناخودآگاه این کارو انجام میدادم ولی الان به صورت علمی هم میدونم که این تأثیر بیشتری داره توی حفظ کردن و توی یادگیری، خیلی تأثیر بهتری داره. پس پیشنهاد میکنم شمارش رو با صدای بلند بخونید. حالا احتمالاً تجربه میکنید که تو خونه خواهری، برادری، پدری، مادری کسی اولش که 1 2 3 4 رو میخونید یکم باتون شوخی میکنه یا یکم مایه طنز قرار میگیره، ولی اصلا هیچ مشکل خاصی نیست. 2 بار بخونید واسه اونم طبیعی میشه. پس شمارش ها رو هم با صدای بلند بگید. نکاتو یادتون نره. ضربه پا بود که حتما بزنید، خیلی مهمه. انقدر مهمه که من تمام این دیاگراماشو تو تمام تصویرها میذارم. خیلی مهمه تو وزن‌خوانی. دومیش چی بود؟ شمارش ها با صدای بلند که حالا این شمارش به مرور زمان تکمیل میشه. میبینیم چه جوری میشه تو ویدیوهای بعدی. خب بریم حالا این تمرین رو بزنیم با هم دیگه. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. خب این تمرین سوم این ویدیو بود که حالا میریم جلوتر یه کار جدیدی هم باش میخوایم انجام بدیم و ترکیب نوت‌های سفید و گرد بود که با هم دیگه یه ذره یاد بگیریمشون. پس ما الان 2 تا نوت کامل یاد گرفتیم، فهمیدیم اسمشون چیه، نوت سفید و گرد، فهمیدیم که زمانشون چقدره، فهمیدیم وقتی یه نوت رو می‌بینیم باید چند تا ضربه بزنیم. اینم بازی تأکیدی بکنم، یک نوت رو که می‌بینیم فقط یه ضربه میزنیم ولی مثلا نوت گرد که 4 ضرب کشش داره یه ضربه داره که 4 ضرب کشش داره. تفاوت این دوتا رو هم بد نیست بهتون بگم. تو زبان فارسی این دوتا خیلی شبیه همن. ضربه با ضربه که آخرش ه داره، یعنی مثلا ما میزنیم این میشه یه ضربه. خب ولی ضرب تو موسیقی ما به عنوان کشش استفادهش میکنیم. مثلا میگیم نوت گرد یک ضربه است که 4 ضرب کشش داره، یا نوت سفید یک ضربه است که 2 ضرب کشش داره. پس ببینید ضرب با ضربه خیلی فرق داره. تو فارسی چون اینو شبیه همن یه ذره گیج میشین. رسیدیم به بخش ویژه‌ای که برای تمرینتون در نظر گرفته بودم و اول بهتون گفتم. اینجا چیکار میکنم؟ یه کار جدیدی میخوام انجام بدم. تمرینا رو جداگانه اینجا میارم، هم ضربه پاشو بهتون نشون میدم، هم شمارش رو مینویسم و هم خود نوت‌ها رو میذارم اینجا. شما این ویدیو رو میذارید بره و همزمان با این شروع میکنید به تمرین کردن. یعنی من نمیزنمش دیگه، شمایید که میزنیدش. بعد میریم تمرین بعدی. حالا شما میتونید یه کاری بکنید، میتونید روزانه برگردید به این ویدیو
و مثلا شما الان دارید ویدیو اول رو تمرین میکنید، فردا دوباره برگردید تا هفته دیگه یا هفته‌های بعد که دارید تمرین میکنید تا زمانی که مسلط بشید برگردید توی اون بخش بندی زمانی که من پایین ویدیو تو دسکریپشن کردم شما بزنید بخش تمرین و مستقیم این بخش آخر شروع بشه. شروع میکنه ویدیو بره و شما نوتا رو میبینید و میزنید. حالا یکی با پیانوش میزنه، یکی با ویولونش میزنه، یکی آوازه و یکم با گیتارش میزنه که با IOM روی سیم 1 میزنید. اون قضیه آوازم بهتون بگم، کسایی که مثلا ساز ندارن یعنی نوازنده یک ساز نیستن و مثلا میخوان برای خوانندگی تمرین کنن، میتونید با دست روی پاتون بزنید، مثلا 1 2 3 4 ببینید، یا روی جایی بزنید. اصلا چیز خاصی نیست، یعنی حتما نباید اینو با ساز زده بشه، اصلا هیچ ربطی به ساز نداره. خب بریم بخش تمرین رو شروع کنیم. خب اینم از بخش تمرینمون که حالا اسمش گذاشتم بخش ویژه تمرین. خب که از این به بعد توی ویدیوهای وزن‌خوانی یا ریتم‌خوانیمون آخر ویدیوها اینو داریم که شما بتونید روزانه بهش برگردید و باهاش تمرین کنید که مجزا از ویدیوهای اصلیه. فقط یه نکته خیلی مهمم اینجا باید بهتون بگم. برای اینکه بتونم کیفیت ویدیوها، کیفیت آموزش و روون بودنش و اینها رو بیشتر کنم، ببینید تا الان من از تمام تجربیات و همه چیزایی که بلدم استفاده کردم که بتونم ویدیوهایی که میسازم برای آموزش خیلی روون و راحت باشه و شما تو هر سطحی که هستید بتونید از این ویدیوهای چیزی یاد بگیرید، راحت هم یاد بگیرید. خب اما شما میتونید تو کامنت ها به من کمک کنید، مثلا بگید که فلان بخشی که گذاشتی خوب نبود یا فلان بخشی که گذاشتی بهتر بود، به نظر من اگر اینجا رو اونجوری بسازی بهترم میشه. اینا خیلی میتونه کمکم کنه تو اینکه کیفیت کارو ببریم بالاتر و آموزش بهتری داشته باشیم، هم برای شما که دارید یاد میگیرید، هم برای منی که دارم بهتون یاد میدم. خب امیدوارم که واسهتون مفید بوده باشه. حالا اگر تا حالا تو این کانال سابسکرایب نکردید و از این آموزش‌ها خوشتون میاد و استفاده میکنید، میتونید سابسکرایب کنید کانال رو. اگر دوست داشتین که ویدیوهای بعدی که من میذارم و یوتیوب بهتون نوتیفیکیشن بفرسته و مطلعتون کنه و بیاید استفاده بکنید، میتونید اون دکمه زنگوله‌ش هم بزنید. اگر از این ویدیو لذت بردید و دوست داشتید میتونید لایک هم بکنید. امیدوارم که آموزشایی که میسازم واقعا مفید باشه و بتونه کمک بکنه بهتون. فعلا تا ویدیو بعدی، خداحافظ.